SolarForce.com. وطنان عزیز، فرارسی بهار خجستپی و نوروز عجم را به خاندان یک و یک شما تبریک و مبارکباد میگویم و شکر که خداوند ما و شما را به نوروز نو رسانید و امید داریم که باز به نوروز دیگر نیز میرساند. امیدوارم که خداوند به خاندان هر یک تاجیک و تاجیکستانی ایمانی کامل، صلح و ثبات و طبیعت زیباترین را عطا نماید. در خاندانتان سلامتی، به اهل عائلتان و نزدیکانتان تنصیحتی و خوشبختی را خواهانم و تمنا دارم که چهره شما چون گل‌های نوروزی خندان و شکوفان، قلبتان چون آفتاب عالم و روی نوروز گرم و روشن، روحتان چون صبحگاه نوروز پاک و بی‌غبار و بی آلایش، طبعتان چون نسیم نوروزی خرسندی بخش و مهرتان چون مهر مادران بی پایان و سرشار از مهر و محبت و دسترخوانتان چون دسترخوان نوروزی پر نعمت و پر نوا باشد. نوروز مبارک ای هموطن. نوروز پیک شادی و سرور، شکوفایی و زیبایی، آغاز کشت و کاری بهاری، پیام احیای طبیعت می باشد و گردش در روح و جان آدمان پدید می آورد. نوروز بیا به خاک پاک وطنم، گلریز نما زمین و باغ و چمنم، اندر ره عاشقان فرخنده عشق من عاشق نوبهار و سرو و سمنم. لاله ها دریاله ها مشعل شدند، میسه ها دریانه ها معطل شدند، کوزه در بر دختران آتشک بر سر سرچشمه ها معطل شدند. رود با دیوار سنگین در ستیز، کاکلان بید مجنون ریز ریز
باد زلفین درم را میزند گویدم از خانه سردت گریز. نوروز ناز آمد گل ناز میکند باز، با ناز صورتش را پرداز میکند باز. با شرم دخترانه با لحن دلبرانه آهنگ عاشقانه آغاز میکند باز. شیواترین ترانه شیرین ترین فسانه از شیره زبانش آواز میکند باز. با شوق راز گفتن با شیوه شکفتن چشمان عاشقان را او باز میکند باز. در تن لباس اطلس چون دختران نورس با بال آرزوها پرواز میکند باز. ای مطربان نوازید، ای عاشقان بسازید، گل ناز میکند باز، اعجاز میکند باز. نوروز دلافروز امروزها در سراسر دیار بیشتاسا و زیبامنظر تاجیکان دامن گسترده است. چه خوش است هوای عطرآگین نوروز وطن، یک سو سبزه تر دمیده و جای دیگر گلفشان شده. از مهر پر شد سینه ها، نقش نماند بر کینه ها، شد به غبار آینه ها، نوروز پرفیض آمده است. یک جشن کهن آمد با شعر و سخن آمد، نوروز وطن آمد، نوروز مبارک باد. این شعر و سخن را بین، شاهی و چکن را بین، بشکفته چمن را بین، نوروز مبارک باد. نوبهار است و گل خار غزل میخواند، شرر و شرشره و نار غزل میخواند. سردی جان و تن و غصه هجران پدرود، وصل از دولت دیدار غزل میخواند. Renderforce.com